फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा, बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइएगा। بگیر بشین. اومدم ببینمت. فکر کن اومدم که بفهمم وقتی به خیانتکارا خیانت میشه قیافشون چه شکلیه. نه قصد دعوا کردن دارم، نه میخوام توی گوشت سیلی بزنم. بگیر بشین. میخوام این دوتا دوست حرف بزنیم. برای سیلی اون روز عذر میخوام، چون بعدش فکر کردم دختری که با دست خودش باید اشکشو پاک کنه چه نیازی به سیلی داره دیگه. برای همین ببخشید. نه، خوب شد اومدین، وگرنه میخواستم یه روز بیام پیشتون، دستتون رو بگیرم و ببوسم و بگم برای سیلی ازتون ممنونم. کسی که 5 ماه تو رویا باشه مثل اینی که زنده نیست، یا شاید هم هوش از سرش رفته. اینجور موقع باید با سیلی بیدارش کرد. چیزی میل دارین؟ اینجا هم چایی هست هم قهوه. نه، هیچی، ممنون. پس برای چی اومدین؟ پرسیدنش خیلی جالب نیست، ولی بهمون نمیخورد همو ببینیم. حس کردم باید برای آخرین بار ببینمت، ازت عذرخواهی کنم، تو هم منو ببخشی، بعدش ازت بپرسم چی کار میتونم برات بکنم. به خدا بگین که منو ببخشه. اونو که میگم، شایدم قبلا گفتم، برای همینه که اومدم. بعد از این که رفتی دیوان بهم گفت که 5 ماه با شوهرم زندگی کردی. اون روزم دیدم داشت باهات عروسی میکرد، تو رو آورده بود گذاشته بود جای من، مجانی باهاش بودی نه؟ خیلی احمقی. من که زنشمم حتی خودمم مجانی باهاش زندگی نکردم. ماهی 500,000 تا بهم میده. حتی 5 ماهی که آمریکا بودم هم این کارو کرد. برای همین نشستم فکر کردم 5 ماه کامل براش مثل زنش پیشش زندگی کردی، در واقع جای منو گرفتی، هم سطح من، اما تو حقوق یکسانی نگرفتی. آقا دیوان، چکو بدین. 2,500,000 تاست.
برابر با حقوق 5 ماهی که پیشش بودی؟ نه، پول نمیخوام. به اون شهی رحمت که نرسیدی. مرد که دستش پیش زنش رو بشه تازه عقلش سر جاش میاد. برای همین اونو نمیدم. اونم نمیخوام. پس پولو نگه دار. وقتی عاشق همچین مردی میشی میدونم که آرزوت بیشتر از عشقه. خب به آرزوت برس، وگرنه یه تنبیهی میشی که بدون پول داغون میشی. اصلا قبل از اینکه تنبیه بشی میمیری. لطفاً زود نمیر. با دیدن تو خیلی از دخترها خیلی چیزا یاد میگیرن. شایدم دیگه به خاطر عذرخواهی از خدا مجبور نباشی منت بقیه رو بکشی. دیگه هیچ وقت همو نمیبینی. خوشحال نشدی؟ پورتفولیوم توی 15 روز 50% بالا رفته، بعد تو اینجوری تو قیافه ای؟ من خیلی ثروتمند شدم. شک داری؟ بحث شک نیست سلمان جون. اون که ولم کرد و رفت از تو خیلی فقیر شد. اون فقر دیگه نمیذاره ثروتمند بشه. خواهش میکنم یه بار ببینش. روحام هم همینه بود. امروز سر صبحونه هم همین بحث بود. بچه هستی. برای همین نتونستم بهش بفهمونم که بدون محوش نمیتونم زنده باشم. الانم زنده نیست. وقتی ول کرد و رفت همون موقع مرد. همچین مرگی هم اینطوری نیست که دکتر بیاد نبضتو بگیر و بفهمه که زنده نیست. حقیقتش هم اینه که من خیلی تو این دنیا نمیمونم. به خدا قسم من مردم. ولی الان یه ذره این حسو دارم که دوباره زنده شد. اگه زنده شدم بذار بمونم. وقتی ولم کرد و رفت من مردم. الانم که بیاد دیدنم دوباره میمیرم. پس ولش کن دیگه، بی خیال. عشق که مثل بورس نیست، یه بار که قیمتش افت کرد دیگه واسه همیشه افت میکنه. تموم. به چقدرم که وقت شناسی. وقت شناس چرا؟ میخوای از من مخفی کنی؟ چیو مخفی کنم؟ بگو بیاد بالا دیگه، ما این حرفا رو داشتیم. این حرفا؟ کیو بگم بیاد بالا؟ پایین کنار ماشینت وایساده منتظرته.
بهش بگو از اینجا بره. میخواستم یکم کنار ماشینت وایسم، تصور کنم وقتی تو ماشین به این بزرگی میشینی چه شکلی میشی، ببینم چقدر پیشرفت کردی و من چقدر عقب افتادم. ولی عایشه منو که دید رفت و نتونستم حرف بزنم. متاسفم، نتونستم بگم ببخشید برای اینکه بدون اجازه اومدم. سلام. من با بابات حرف زدم. آهای بدجنس، میخواستی من با پدرت ازدواج کنم؟ خجالت نمیکشی؟ ببخشید. عذرخواهیم کرد. راستی ایشون نمیتونه ازدواج کنه. هر وقت مامانه ببخشه بعد ازدواج میکنه. خب اگه مامانتو ببخشه دیگه برای چی باید با یکی دیگه ازدواج کنه؟ شما متوجه نمیشی. میگه وقتی مامانتو فراموش کنم یعنی که اونو بخشیدمش. اون نمیتونه مامانمو فراموش کنه. شما با یکی دیگه ازدواج کنین. خب تنها نشسته بود، منم گفتم ازش بپرسم. چرا؟ خب دانش آموزمه. یعنی همین یه دانش آموزو داری؟ چرا فقط حرف اونو میزنی؟ باشه اعتراف میکنم چون دوستش دارم. برو بابا. برو بابا دیگه چیه؟ تو باباشو هم دوست داری. یه چیزی درونت هست که داره تو رو سمت اون جذب میکنه. تو عقلت سر جاشه؟ در واقع تو داری الان قضیه دل و به عقل ربط میدی. اشتباه میکنی. به نفعت نیست. شما؟ سلام عرض شد. سلام. بفرمایید. میدونید برای چی اومده؟ بفرمایید. اگه بشنوید ناراحت میشی. از کجا میدونید؟ برای اینکه اینطوری حس میکنم. اول میخواستم همین که دیدمتون بگم ولی نتونستم. یعنی روم نشد. شما بگید. ناراحت شدم میگم ناراحت نشدم. گفتین که چای بیارن. خب چای میارن ها؟ بفرمایید جناب. چای حاضره.
دیدم دارید یواشکی به حرفام گوش میدی. شما هم بشینید. جلوی شما صحبت میکنم. خب اومده بودم به هانیه بگم با هم ازدواج کنم. یه لحظه ناراحت نشی. فقط اومدم بگم ولی نگفتم که. دم در که رسیدم نظرم عوض شد. حس کردم دارم از مهوش انتقام میگیرم. البته میخوام انتقام بگیرم. اینم میدونم که اگه خبر ازدواجم رو بشنوه خیلی حرص میخوره، چون نتونست با دوست پسرش ازدواج کنه. برای همین خیلی حرص میخوره. از اون طرف پول دارم که شدم. دارید گوش میدید دیگه. برای همین نظرم عوض شد. حس کردم دارم ازتون استفاده میکنم. چی؟ یعنی فکر کردم اگه شما قبول کنید یعنی دارم برای انتقام گیری ازتون استفاده میکنم. ببخشید بلد نیستم خوب حرف بزنم. تو مدرسه هم برای لج در آوردن میگفتم اونی که برای شما خاطر است برای ما آرزو. الو؟ بله خودمم. چی؟ وای خدا. سلمان. امروز منتظر پدرت نمیمونی؟ نه. اما لطیف کشی ما جواب میدیم؟ باشه. الو؟ از وقتی با مهوش شروع به حرف زدن کردم روز 5 بهش گفتم با هم ازدواج میکنی؟ اگه الان این حرفو به یه زن دیگه بزنم حس میکنم جمله خاصی دیگه نیست. بفرمایید سمبوسه. من که خیلی خوردم. خب برای همین اگه دوباره اومدم و همچین حرفی بهتون زدم زیاد جدی نگی. برای اینکه روحام خیلی شما رو دوست داره. خدا رو شکر کنید سن قانونی نداره وگرنه ازتون خواستگاری میکنم. ممکنه اصرار کنه و من دوباره بیام. خب آره دیگه با خودم میارمش. جلوی اون بهتون میگم با من ازدواج میکنی، شما هم میگید نه اصلا. شما ردم. دیگه من برم. چی؟ پاشم برم دیگه. باشه. تشکر. من انجامش میدم. ممنونم. من تشکر. خدا نگهدار. خدا حافظ. خدا خدا نگهدار. یه لحظه. اگه روحامم اصرار کرد نیادی اینجا این حرف رو بزنید. حالا اگرم اومدید ازم درخواست ازدواج نکنید، چون از کجا معلوم که قبول نکردم. خداحافظ. خداحافظ.
اون چیکار کرده؟ رگشو زده. اگه روحامم اصرار کرد نیادی اینجا این حرف رو بزنید. حالا اگرم اومدید ازم درخواست ازدواج نکنید، چون از کجا معلوم که قبول نکردم؟ از حرفای من ترسیدم. من یه ذره متأسفم. برای همین غلط یه حرفایی میزنم که نباید بزنم. خب معلومه میترسم. آدمم از رو ترس دروغ میگه. زنم که 100% میگه. خونه که برسیم ازت عذرخواهی میکنم. لطفاً دیگه از من نترس. اسلام آبادم میخوای بری خبر بده. آقا سلمان گفتن برید. کجا؟ بیمارستان. بیمارستان؟ چه خبره اونجا؟ خبر نداری؟ مامان روحام کوچولو اونجاست. حالش هم بده. چی؟ روحام کجاست؟ تا خبرو شنید رفت. راننده هم گفتش که به بابات بگو، ولی قبول نکرد. گفتش که اونجا جای پدرم نیست. در باز کن. مامانم زنده است. آره زنده. خوابیده؟ آره خوابیده. بیدار میشه؟ انشالله. رفته هیچی نگفتی، حرفی نزدی. چون از وقتی رفته دیگه حرفی پیش نیومد. داشت دروغ میگفت. پس سزای گناهش رو میبینه. آها، ولی اینکه نشد جوابی که تو دوست داری رو نمیدم. فقط اینو بگم که اگه داره دروغ میگه گناهش از خیانت بیشتره. 2 نفر تو عشق گناهکارن. یکی اونی که خیانت میکنه، یکی هم اونی که برای خیانتکار گریه میکنه. یه کاری برام میکنی؟ بگو. خیلی مراقبش باش. اگرم مشکلی تو صورت حساب بود خبرم کن. خیلی خوب. ممنون.
روحام الو، من دانیاله. الان پشت درین؟ نه تو ماشینه، دارم میرم خونه. آها. میخواستم بهتون بگم روحام امروز مدرسه نمیاد. چند روزی غیبتشو موجه رد کنه. خب چند روز؟ معلوم نیست. الان فعلا یه روز. اگه بیشتر نیاز شد بهتون خبر میدم. نیاز شد یعنی مشکلی پیش اومده؟ آره خب مادرش بیمارستان، میخواد پیشش بمونه. ممکنه بیشتر از یه رسول بکشه. باشه من بابا اومدی؟ نه با راننده اومدم. بابات نیومده؟ کجاست؟ اون برگشت خونه. اومد منو ببینه؟ نه. ببینمت. 5 ماه شده به خودم قبولوندم، فهموندم نمیتونم تو رو ببینم. حتی دیگه نمیتونم صدات کنم. حتی نمیتونم بگم ببین مهوش، دکمه یه لباسم افتاده. خیلی خوب باشه، یه چیزیو بهم بگو. اگه اون برگرده و عذرخواهی کنه و به پات بیفته، عشق بینتون رو قسم بده، تو چی کار میکنی؟ کسی که برای عشق جدید عشق اولش قسم بخوره، اونم عشق اول نبود. از اینکه اومده بوده خوشحاله، حتی با اینکه ندیدتش. چی شده؟ هیچی. بگو دیگه. ترسیدم عایشه، از اوضاعش ترسیدم. اشتباه کرد که دانیالو ول کرد و رفت. گناه کوچیکی نبوده، دانیالو گذاشته و رفته. اشتباهو میشه درست کرد عایشه، ولی گناهو نمیشه.
مدرسه مرخصی گرفتی؟ امروز پیشم میمونی؟ بله. بابات ناراحت نمیشه؟ نه. میدونی من جونش بودم. یه روزی هوا خیلی سرد بود. وقتی از پله های خونه بالا میرفتم لیز خوردم. پام زخم شده بود. یه ذره خون اومده بود و بابات که دید دیوونه شد. ساعت 2 شب بود. ماشین گرفت و منو گذاشت تو ماشین و برد بیمارستان. میدونی تا وقتی که حالم خوب نشد و نخوابیدم بابا دارومو قرار نداشت. بابا اینجوری بود. اینم یادتونه وقتی سردت میگرفتین خودش غذا میپخت؟ غذا که بلد نبود بپزه، فقط املت درست میکرد. شمام سردت نداشتی؟ الکی میگفتی؟ دکتر گفت تا عصر مرخصت میکنه. باید به منم قول بدی مهوش که دوباره همچین کاری نمی کنی. قول میدم. جانم روحان. دکتر گفت خوب شده و عصری مرخص میشه. خوبه. خوشحال شدی؟ بله. خاله عایشه هم اونجاست؟ خاله و عمو دوتاشون اینجان، با هم دیگه مامانو میبرن. باشه پس شام همون میبین. نه بابا شام نه، صبحانه. مامان میگه شب پیشم بمون. تو هم بی وفا شدی؟ خب بذار بشم بابا. داشتم شوخی میکردم. دوست دارم. من بیشتر دوست دارم. میبینمت. میبینمت. چند لحظه وایسا ببرمش داخل برمیگردم. خیلی ممنون. من دیگه برم؟ آره ممنونم. هر کار داشتی به هم زنگ بزن. روحام پیشم هست، خودش همه کارا رو میکنه. خدا حافظ روحام. خداحافظ. سلام خانم. مامانت چطوره؟ خوبه. از بیمارستان مرخص شد. خب چی شده بود؟ از دستش خوب می اومد. امروز مدرسه نیومدم، خبرم ندادم. انضباطم کم میشه؟ نه عزیزم کم نمیشه. بابات به هم گفته بود که نمیای. الان خونه ای؟ نه توی پانسیون مامانم. بابات هم پیشته؟ نه. گوشیو میدی مامانت؟ معلمم میخواد باید حرف بزنه. الو. سلام من هانیم. میدونم.
حالتون رو که شنیدم گفتم یه زنگی بهتون بزنم. کی به شما خبر داده هان؟ دانیال خبر داد. برای غیبت روحان بهم زنگ زده بود. دیگه گفته شما هم بیمارستانید. حالم خوبه. با خودم گفتم اول بیام بیمارستان ببینمتون، ولی چی؟ حس کردم نیام بهتره. اگه می اومدی شاید یکم دیگه میموند. اومد و بدون اینکه منو ببینه رفت. ناراحت شدی نه؟ نه من برای چی باید ناراحت بشم؟ من اونو میشناسم. خیلی تو روابطش محتاطه. با خودش فکر میکنه دوست دخترش از این موضوع ناراحت میشه. ببخشید دوست دختر همینجوری گفتم. نمیتونم که بگم زنشی. من دیگه باید برم. چی شد؟ شما کاملا خوب شدین. فقط میخواستم همینو بدونم. خداحافظ. واقعا که به من شک کرده. کیو میگی؟ زن قبلی دانیال. مهوش؟ زنگ زدش؟ من زنگ زدم. چرا؟ آخه رگشو زده بود، رفته بود بیمارستان. گفتم یه حالی ازش بپرسم. برای چی بپرسی؟ کیه تو میشه مگه؟ خب اون مامان روحامه. تو با روحام چه نسبتی داری؟ ول کن متینه، اون دانش آموزمه ها. یعنی بقیه دانش آموزات مادر ندارن؟ چرا حال اونا رو نمیپرسی؟ چرا همش روحام؟ اینطوری نگاه نکن. چه چرت و پرتایی میگی تو؟ چرت و پرت نمیگم، دارم بهت میگم بایدم بهت شک کنه. بعدم من مطمئنم اگه اون بیاد قشنگ بهت بگه که با من ازدواج میکنی، فوراً میگی آره ازدواج میکنم. هیچ وقت نمیگه، اینقدر هم جرأت نداره. این دفعه میخواد با دختری ازدواج کنی که به جز عشق این ضمانتو بهش بده که کل عمر بهش وفادار بمونه. نه همچین دختری هست، نه همچین ضمانتی. دفعه دیگه فقط باید اعتماد کنه. فهمیدی حالا؟ سلام دانیال. سلام. چطوری؟ تو چطوری؟ از دیروز بیدارم داداش. لباسامو عوض کردم اومدم پیشت. خب برای چی اومدی پیشم؟ به خاطر ایشون. چی شده؟ این چرا مثل مامانا نگاه میکنه؟ بشین. فقط ساکت حرفامو گوش کن. من یه چند ساعتی و باهاش بودم. اون سرش به سنگ خورده. رگ زدن اونقدر سخت نیست دانیال که زندگی کردن با این همه پشیمونی سخته. وقتی خودت به خودت زخم میزنی حتی نمیتونی اسم مقصر رو بگی. تو یه شب چندین بار میمیری. بعد میدونی برای چی تا لب مرگ رفت؟ چون فکر میکنه یه روز اسمشو میگی و صداش میکنی، دوباره بهش جون میدی. من میدونم مردا از این قضیه بدشون میاد، ولی یه بار همت کن و با بزرگی زنتو ببخش. نشون بده که یکی هم پیدا میشه که زنشو ببخشه. منم همین فکر رو میکنم. میخوام که ببخشمش، ولی بعدش یاد خودم میافته. یعنی چی؟ شرک و خدا هم نمیبخشه. फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा, बिछड़ना मुबारक
बिछड़ जाइएगा